هوای یخزده سن پترزبورگ در ریه ها سنگینی میکنه. 5 مرد با دستهای بسته در صف مرگ ایستادند. داستایوفسکی نویسنده جوان نگاهش رو به زمین دوخته و نفسهای کوتاه و لرزانش رو میشماره. همینجا در همین لحظه قرار همه چیز تموم بشه. صدای خشک فرمانده میپیچه. آماده. داستایوفسکی در دلش میگه این پایان داستان منه، پایان همه حرف ها و قصه هایی که هیچ وقت گفته نمیشن. فرمانده فریاد میزنه نشانه بگیر. لحظه ای که مرگ نفسش را در گردنش حس میکنه. اما درست همون لحظه صدای پیک میاد. پیغامی از طرف تزار. سربازها می ایستند. مرگ عقب نشینی میکنه. داستایوفسکی زنده میمونه، اما چیزی که درونش مرده ترس از مرگه. اینجاست که داستان ما آغاز میشه. داستان مردی که از مرگ بازگشته تا عمیق ترین رنج ها و تاریک ترین زوایای روح انسان رو به ما نشون بده. قراره توی این 7 پرده با داستایوفسکی قدم به قدم همراه بشیم. از کودکی فقیرانش تا تجربه های تلخ سیبری، از شکست ها و اعتیاد به قمار تا عشق و امید به زندگی. میخوایم بشینیم پای داستان هایی که ریشه هاشون در زخم های عمیق روحشه. این سفر جستجوی واقعی در تاریکی و روشناییه، جایی که مرز بین واقعیت و خیال گاهی محو میشه. این 7 پرده دعوتیه به دنیای داستایوفسکی، دنیایی که با رنج ساخته شده و با کلمات جاودان شده. اگه تا حالا دکمه اشتراک رو نزدید، همین الان این کار رو بکنید تا همراه ما در این سفر باشید. با سابسکرایب کردن و لایک کردن میتونید از ما حمایت کنید و مطمئن بشید که هیچ یک از پرده های این داستان رو از دست نمیدید. 11 نوامبر 1821 مسکو. فئودور میخائیلوویچ داستایوفسکی توی محوطه بیمارستان مرینسکی به دنیا اومد، جایی که مردم فقیر و بیپناه برای درمان می اومدن، اما خیلی هم اونجا می مردن. این بیمارستان جایی بود که پدرش میخائیل داستایوفسکی به عنوان پزشک کار میکرد و سختگیری و کنترلش نه تنها روی بیماران که حتی روی خانواده‌اش هم سایه انداخته بود. اون مردی بود که بچه‌هاش رو توی محیطی سرد و خشک تربیت میکرد و رابطه پیچیده‌ای با پسرش فئودور داشت، هم محکم و مقتدر، هم گاهی حتی ظالم. از همون کودکی فئودور توی محیطی رشد کرد که هر روز با رنج مردم فقیر، با صورتهای شکسته و نگاههای خسته آشنا میشد. چیزی که بعدها خودش توی یادداشتاش گفت این بود که بیمارستان براش فقط یه ساختمون نبود، بلکه اولین جایی بود که مفهوم واقعی رنج انسانی رو درک کرد. اینکه چطور درد و ناامیدی سایه‌ای روی زندگی آدم‌ها میکشه و اینکه چطور بعضی از اینا توی ناامیدی محض روزگار میگذرونن. اما این فقط نیمی از ماجرا بود. مادرش ماریا با اون روحیه مهربون و مذهبیش تکیهگاه اصلی فئودور کوچیک شد. اون از همون اول برای پسرش کتاب مقدس میخوند، داستانهایی از گناه، رستگاری، امید و بخشش. این تعالیم خیلی زود جایی توی قلب داستایوفسکی باز کردن. بعدها وقتی شخصیت‌هایی مثل آلیوشا در برادران کارامازوف رو خلق کرد، میشد رد این آموزه ها رو توی فکر و روحیش دید. این تضاد بین پدر و مادر، بین خشونت و آرامش، بین واقعیت سرد بیمارستان و امیدی که توی داستان‌های کتاب مقدس پیدا می‌کرد، بخشی از زندگی و ذهن فئودور جوان شد. محققان زیادی مثل جوزف فرانک به این موضوع اشاره کردند که این دوگانگی در کودکی تأثیر عمیقی بر شخصیت و نوشته‌های داستایوفسکی گذاشت. از این زاویه میشد فهمید چرا همیشه شخصیت‌های آثارش پر از
تضاد و کشمکش‌های درونی هستند. یه اتفاق دیگه هم بود که نقطه عطفی توی زندگی شد. مرگ ناگهانی پدرش در سال 1839. اون زمان فئودور فقط 18 سال داشت. بعضی حتی میگن که میخائیل داستایوفسکی درگیر مشکلاتی با دهقانان خودش بود و تحت شرایطی نامعلوم و پر از خشم از دنیا رفت. اینجا لازمه یک توضیحی بدیم. پدر داستایوفسکی از خانواده اشراف بود، اما چون به عنوان یک پزشک در بیمارستان برای فقرا کار میکرد، دستمزد کمی داشت. بعدها برای بهبود وضع خانواده یک ملک کشاورزی در اطراف مسکو خریداری کرد که به دلیل روحیه خشن و سرکوبگرش با دهقانانی که روی این زمین کار میکردن بدرفتاری میکرد. در برخی منابع علت مرگ پدر او کشته شدن توسط یکی از همین دهقانانی است که بر روی زمین کار میکردند. اما خیلی ها این رو یک افسانه میدونند و معتقدند که پدر داستایوفسکی بر اثر سکته قلبی یا مغزی مرد. به هر حال مرگ پدر فئودور رو برای همیشه تغییر داد. ترکیبی از فقدان، شکاف عاطفی و شاید یه جور حس گناه که به گفته بعضی از محققان بعدها توی زندگی و آثارش مثل سایه همراهش موند. زندگی در این بیمارستان و این کودکی پر از تضاد باعث شد فئودور از همون بچگی با زخم‌های عمیق روحی و فلسفی درگیر بشه. از یک طرف همدردی و تعمق نسبت به انسان‌هایی که در حال دست و پنجه نرم کردن با زندگی بودند و در عین حال ترس و اضطرابی که پدرش در دلش گذاشته بود. این تضاد درونی و این شناخت زود هنگام از انسانیت و بی‌عدالتی بعدها ستون فقرات بسیاری از شخصیت‌های پیچیده‌ای شد که توی آثارش خلق کرد. داستان داستایوفسکی از همینجا با تمام تلخی‌ها و واقعیت‌های عریانش شروع میشه. این فقط آغاز راهه. « 1849 سن پترزبورگ. داستایوفسکی، نویسنده‌ای که حالا به جرم عضویت در حلقه پتروشافسکی دستگیر شده، منتظر حکم نهایی در سلولی سرد و تاریک نشسته است. حلقه پتروشافسکی چی بود؟ این حلقه گروهی لیبرال بود که اعضای اون به عدالت و آزادی عقیده داشتند و این تفکر در برابر تزار نیکولای اول که هیچ مخالفتی رو برنمی‌تافت، نوعی خیانت شمرده میشد. حکم نهایی اعدام. جوزف فرانک، زندگی نامه‌نویس برجسته داستایوفسکی، می‌نویسه که این لحظه نه تنها عمیق‌ترین ترس‌ها و تردیدها رو برای داستایوفسکی رقم زد، بلکه جرقه‌ای شد که در آثارش از تردید به ایمان و از تاریکی به نور پل بزنه. داستایوفسکی توی این لحظه میفهمه که مرگ فقط یک واقعیت ساده نیست، یک سفر ناتمومه که آدمی رو توی پرتگاهی عمیق از اضطراب و ایمان، شک و امید قرار میده. در صبح سرد و نمناک 22 دسامبر 1849 داستایوفسکی و همقطارهاش رو به میدون اعدام بردن. اونجا توی ردیف مرگ ایستاده بود، با صدای خشک قدم‌های سربازا و نگاه‌های ترسیده اطرافیاش. فرمانده با صدایی برنده داد میزنه آماده، و داستایوفسکی خودش رو در برابر مرگی که لحظه‌ای بعد قرار بود رخ بده رها کرده بود. به نوشته خود داستایوفسکی در این لحظه هر چیزی از زندگی به معنا رسید. همه دردها و همه تردیدها برای اولین بار مثل یه مجموعه به هم پیوسته و کامل توی ذهنش شکل گرفت. این صحنه نفسگیر به طرز خارق العاده توی رمان ابله بازتاب پیدا میکنه. توی این اثر شخصیت میشکین که به نوعی آینه زندگی داستایوفسکیه درباره لحظات قبل از مرگ حرف میزنه. جایی که یک اعدامی درست مثل داستایوفسکی میفهمه که هر ثانیه از زندگی 1000 بار ارزشمندتر از چیزیه که آدمای عادی تجربه میکنن. میشکین در رمان ابله میگه که آدم توی اون لحظات با تمام وجود میخواد زنده بمونه، هر چقدر هم که زندگی سخت باشه. داستایوفسکی با این شخصیت اون تجربه رو زنده نگه میداره، طوری که هر خواننده بتونه اضطراب و شوق زندگی رو از نزدیک حس کنه. ولی این فقط یک جنبه از تجربه داستایوفسکی. توی جنایت و مکافات، راسکولینوف که توی پرتگاه مرگ و زندگی قدم میزنه، به شکلی مشابه با همون تضادها و تردیدهایی دست و پنجه نرم میکنه که خود داستایوفسکی تجربه کرده بود. راسکولینوف
وقتی توی پایان کتاب به مرز بخشش و رستگاری میرسه، همون سفری رو میگذرونه که داستایوفسکی توی اون لحظه اعدام نافرجامش احساس کرد. این همون نقطه‌ایه که داستایوفسکی توی جنایت و مکافات ازش به عنوان نوعی تولد دوباره حرف میزنه. تجربه‌ای که تنها یک قدم از مرگ فاصله داره، ولی تمام مفهوم زندگی رو از نو میسازه. وقتی صداهای قدم پیک سلطنتی توی میدون اعدام میپیچه و فرمانده حکم تغییر تزار رو اعلام میکنه، مرگ یک قدم عقب میره و داستایوفسکی از مرگ نجات پیدا میکنه. ولی چیزی که توی وجودش به دنیا میاد، نگاهی به زندگی و انسانیت از جنس دیگه‌ایه. نگاهی که درد و تردیدهای انسان رو میفهمه و از تاریکی راهی به روشنایی پیدا میکنه. این لحظه توی آثار بعدی داستایوفسکی تبدیل به چیزی میشه که توی هر کلمش میتونی حسش کنی. یک جستجو برای فهم رنج آدم‌ها، برای شکستن مرز بین ایمان و تردید و برای رسیدن به نوعی رستگاری. بعد از اون اعدام نافرجام و 4 سال کار اجباری در سیبری، فئودور داستایوفسکی به جامعه برگشت، اما انگار از نو متولد شده بود. حالا با ذهنی پر از اندیشه‌های جدید و روحی سرشار از تناقض. سالها زندگی در بین محکومان و مردم فقیر دیدگاهش رو به زندگی و انسانیت تغییر داده بود. به گفته جوزف فرانک، یکی از مهمترین زندگی نامه‌نویسان داستایوفسکی، این سالهای تبعید باعث شد داستایوفسکی بفهمه که رنج و شک تنها مخصوص روشنفکرها و طبقات بالای جامعه نیست، بلکه حتی ساده ترین مردم هم درگیر همین سوالات فلسفی هستند. داستایوفسکی اینجا متوجه شد که عمق درد و شک به انسانیت چیزی از جنس جهانی و مشترکه. این نگاه تازه داستایوفسکی رو به نوشتن کشون، جوری که این بار تصمیم گرفت تجربه های خودش رو تو قالب داستان به مردم منتقل کنه. با شروع کار روی اولین کتابش، مردم فقیر، که در ایران به بیچارگان مشهوره، داستایوفسکی هم سرگذشت فقیرانی خودش و هم زندگی مردم سیبری رو نوشت. داستان درباره ماکار دیوشکین، یک مرد فقیر و ساده است که توی جامعه‌ای پر از بی‌عدالتی زندگی میکنه و با وجود فقر سعی میکنه امید خودش رو زنده نگه داره. برای داستایوفسکی دیوشکین نماد انسانهایی که شاید ثروت و تحصیلاتی ندارن، ولی درگیر عمیق‌ترین پرسش‌ها درباره زندگی و رستگاری هستند. رمان بیچارگان وقتی که منتشر شد به سرعت توجه منتقدها را جلب کرد. یکی از این منتقدا ویساریون بلینسکی بود. بلینسکی یک منتقد بزرگ و پرنفوذ که اعتقاد داشت ادبیات باید صدای جامعه و بازتابی از رنج و درد مردم باشه، داستایوفسکی رو گوگل جدید نامید. حالا شاید بپرسید گوگل کیه؟ نیکولای گوگل، یک نویسنده روس و خالق آثار مهم مثل شنل و روح‌های مرده بود. گوگل کسی بود که زندگی مردم فقیر رو با صداقت و طنزی تلخ نشون داد و به همین خاطر به عنوان پدر رئالیسم انتقادی روس شناخته میشه. بلینسکی با این عنوان میخواست بگه که داستایوفسکی هم مثل گوگل توانسته صدای رنج طبقات پایین جامعه باشه. نیکولای برلین، محقق و نویسنده دیگری که در تحلیل داستایوفسکی کار کرده، درباره بیچارگان نوشته که این کتاب اولین اثر روسی بود که به فقر نه فقط به عنوان یک موضوع اقتصادی، بلکه به عنوان یک معضل روانی و فلسفی نگاه کرد. داستایوفسکی توی این کتاب عمیقاً به تضادها و کشمکش‌های درونی شخصیت‌هاش میپردازه و نشون میده که رنج و تردید تجربه هایی هستند که انسان‌ها رو به هم نزدیک میکنن. این همون چیزی بود که داستایوفسکی توی سیبری فهمیده بود.
اینکه حتی آدمایی که جامعه اونا رو ساده لوح و کم سواد میدونه، در دلشون درگیر همون سوالات پیچیده‌ای هستن که روشنفکرا باهاش مواجه میشن. توی همین سالها بود که داستایوفسکی عمیق‌تر به سوالات فلسفی خودش فکر کرد و به این نتیجه رسید که انسان در هر شرایطی دنبال یک حقیقت و معناست. این نگاه بعدها توی آثار بزرگتری مثل جنایت و مکافات و ابله به اوج رسید. راسکولینوف، شخصیت پیچیده جنایت و مکافات، درست مثل داستایوفسکی با سوالاتی در مورد ارزش انسان و رستگاری دست و پنجه نرم میکنه. اون وقتی دست به قتل میزنه با تردید و احساس گناهی روبرو میشه که همه باورهاش رو به لرزه در میاره و مجبورش میکنه که مفهوم گناه، رنج و بخشش رو از نو بشناسه. داستایوفسکی توی جنایت و مکافات به شکلی بازتاب میده که مرز بین روشنفکر و انسان ساده شاید بیشتر از یه وهم نباشه و هر انسانی هر چقدر هم فقیر یا محروم باشه تو دلش درگیر همین مسائل عمیقه. از طرف دیگه در ابله، شخصیت میشیکین به عنوان یک آدم ساده و پاک وارد یک جامعه پیچیده و فساد زده میشه، درست مثل داستایوفسکی که بعد از سالها تبعید به روسیه برگشته. میشیکین به شکلی جالب نمادی از ایمان و پاکیه، اما توی جامعه‌ای قرار میگیره که درکش نمیکنه. این شخصیت تا حدی بازتاب احساسات داستایوفسکیه، احساسات کسی که بین شک و ایمان گیر افتاده و به دنبال فهم اینه که آیا انسان میتونه از فساد جامعه و تضادهای درونش فراتر بره یا نه. سالهای فقر و تبعید با تمامی تلخی‌هاش داستایوفسکی رو به عمق پیچیدگی‌های روان انسان برد و بهش یاد داد که رنج و تلاش برای رستگاری در عمق وجود هر انسانی، حتی فقیرترین و سرخورده ترین ها جا داره. زندگی داستایوفسکی توی این دوره چیزی جز کشمکش نبود. کشمکش بین میل به آرامش و وسوسه فرار. او در این دوران با چیزی دست به گریبان شد که مسیر زندگیش رو برای همیشه تغییر داد. قمار برای داستایوفسکی یک سرگرمی ساده نبود، بلکه نوعی تسلیم به شور و هیجان لحظه‌ای، یک راه فرار از فشارهای بیپایان و بدهی‌های سنگین بود. این تجربه ها به طرز عجیبی توی رمان قمارباز به شکل زنده و پررنگ بازتاب پیدا میکنه. اما قبل از پرداختن به رمان قمارباز، یک کم در مورد این دوران سخت در زندگی داستایوفسکی صحبت کنیم. داستایوفسکی در این دوران رمان بیچارگان رو نوشته بود و با وجود استقبال منتقدان از این اثر که در پرده سوم گفتیم، با فروش عمومی خوبی این کتاب مواجه نشد و همین مسئله باعث شد که داستایوفسکی در مشکلات مالی بیشتری فرو بره. او برای فرار از این مشکلات راهی اروپا میشه و در همین دورانه که به امید پرداخت بدهی‌هاش دست به قمار در اروپا میزنه. او در این دوران در شهرهای مختلفی مثل هامبورگ در قمارخانه‌ها و کازینوها به امید یک برد بزرگ و پایان دادن به بدهی‌هاش به شکل اعتیاد آوری مشغول قمار بود. حالا به داستان قمارباز برگردیم. توی قمارباز شخصیت اصلی الکسی ایوانوویچ درست مثل خود داستایوفسکی درگیر شور و اعتیادی به قمار میشه که نمیتونه ازش فرار کنه. الکسی توی هر لحظه که وارد قمارخونه میشه بین امید و نابودی در نوسانه، درست مثل داستایوفسکی که میدونست این وسوسه ها تنها یه مرحله گذرا نیستند. الکسی به مخاطب نشون میده که انسان چطور میتونه حتی توی لحظات سقوط به نوعی سرخوشی کاذب از بی‌پروایی در برابر سرنوشت دست پیدا کنه. داستایوفسکی قمارباز رو توی سال 1866 توی یکی از سخت‌ترین دوره‌های زندگیش نوشت. از طرفی گرفتار بدهی‌های سنگین بود و از طرف دیگه باید به ناشرها قول تحویل سریع داستان رو میداد. توی همین سالها همسر دومش آنا همراه
نسلی و پشتیبانش شاهد تلاش‌ها و ضعف‌هاش در برابر این وسوسه اعتیادآور بود. آنا توی خاطراتش نوشت که فئودور گاهی به نقطه‌ای می‌رسید که هیچ چاره‌ای جز قمار نمی‌دید. اما هر بار این چرخه معیوب تنها بدهی و گرفتاری بیشتری براش به همراه داشت. ولی قمار تنها مبارزه‌ای نبود که داستایوفسکی توی این سالها باهاش دست و پنجه نرم می‌کرد. توی همین دوران بود که حملات سر هم به طور مرتب سراغش می‌اومد. بیماری که انگار تمثیلی از سرکشی و تناقضات درونی خودش بود. رابرت برد، یکی از محققان آثار داستایوفسکی، توی تحلیل‌های خودش نوشته که داستایوفسکی توی این سالها بیشتر از همیشه با احساساتی از نوع اضطراب و ناامیدی دست به گریبان بود و همین تجربه‌های جسمی و روانی به شخصیت‌های بیقرار و پیچیده‌ای مثل میشیکین و راسکولینوف جان داد. میشیکین قهرمان رمان ابله درست مثل داستایوفسکی از سر رنج میبره، ولی چیزی توی این بیماری وجود داره که باعث میشه این شخصیت بیشتر به عمق خودش و دیگران نگاه کنه. داستایوفسکی به صرع میشیکین نه فقط به عنوان یک ویژگی جسمی بلکه به عنوان راهی برای درک بیشتر روان انسان نگاه میکنه، جوری که میشیکین هر بار که از دل حمله ها بیرون میاد انگار چیزی رو درک کرده که بقیه نمیتونن بفهمن. این صحنه ها در واقع انعکاس احساسات داستایوفسکیه، احساسات کسی که بین زندگی و مرگ، بین آرامش و اضطراب در حال نوسانه. و بعد راسکولینوف توی جنایت و مکافات. راسکولینوف شخصیت پیچیده‌ای که از فقر و بی‌عدالتی خسته است، تصمیم میگیره که قوانین اخلاقی رو زیر پا بذاره و دست به جنایت بزنه. اما چیزی که بعد از جنایت به سراغش میاد ترکیبی از تردید و عذاب وجدانه که مدام در دلش طنین میندازه، درست مثل داستایوفسکی که بین میل به رهایی و فشارهای بیپایان زندگیش گیر کرده بود. راسکولینوف هم بین باور به برتری خودش و احساس گناه از جنایت گیر میافته. داستایوفسکی توی این رمان نشون میده که رنج و تردید ذاتیه و حتی در عمیق‌ترین لحظات سقوط انسان همچنان در جستجوی معانیه که بتونه بهش پناه ببره. داستایوفسکی توی این دوران بارها و بارها سعی کرد از این دور باطل فرار کنه، اما هر بار به قمار و شکست‌های مالی برگشت. آنا می‌نویسه که هر بار که فئودور یه پولی گیرش میومد دوباره به قمارخونه میرفت، انگار که نمیتونست از این وسوسه نجات پیدا کنه. اما چیزی که در نهایت از این دوران به جا موند فقط بدهی و ناامیدی نبود، بلکه فهمی عمیق‌تر از روان انسان بود. داستایوفسکی از این دوران شخصیت‌هایی مثل الکسی و راسکولینوف رو خلق کرد، شخصیت‌هایی که مثل خودش بین عشق به زندگی و فرار از اون، بین امید و ناامیدی دست و پا می‌زدن. پس از سالها غرق در بدهی و سرگردانی بین قمار و شکست‌های مالی، داستایوفسکی به نقطه‌ای رسید که نیاز به تغییر داشت. تغییری که با حضور زنی جوان و آرام وارد زندگیش شد. آنا گریگورینا به عنوان منشی داستایوفسکی شروع به کار کرد، اما خیلی زود تبدیل به همدم و پناهگاهی شد که داستایوفسکی برای نجات و بازسازی خودش به اون نیاز داشت. آنا نه تنها در مدیریت امور مالی و برنامه‌های انتشار به او کمک می‌کرد، بلکه به نوعی امید و آرامش جدیدی به روح پریشانش بخشید. وقتی داستایوفسکی و آنا با هم آشنا شدند، وضعیت او از همیشه بدتر بود. به خاطر قراردادی سخت و ناعادلانه با ناشرش تحت فشار بود تا رمان قمارباز رو در مدتی کوتاه بنویسه. این قرارداد به خاطر بدیهی‌های سنگین داستایوفسکی بسته شده بود و مجبورش می‌کرد تا هرچه سریعتر داستان رو تموم کنه. آنا که تنها 20 سال داشت، در عین جوونی به شکلی شگفت‌انگیز با توانایی و صبوری داستایوفسکی رو زیر بار فشار مالی و هیجانات مکرر قمار نجات داد. آنا در یادداشتاش می‌نویسه که داستایوفسکی رو مردی پیچیده و پر از تضاد می‌دید، فردی که هم به عمق فلسفی و معنوی زیادی دست یافته بود و هم اسیر وسوسه‌ها و ضعف‌های خودش بود، اما با این حال به او متعهد بود و تصمیم داشت کنارش بمونه. جوزف فرانک در کتابش در مورد داستایوفسکی می‌نویسه
که آنا برای داستایوفسکی چیزی فراتر از یک همسر بود. او فرصتی برای بازسازی و رستگاری بود. او برای داستایوفسکی پلی شد که از تاریکی‌های درونی به سوی نوری درخشانتر هدایتش کرد. تأثیر این آرامش رو میشه توی رمان‌های داستایوفسکی به وضوح دید، به ویژه در شخصیت‌هایی مثل سونیا در جنایت و مکافات. سونیا دختری فقیر اما پر از شفقت و ایمان تا پایان در کنار راسکولینوف میمونه و بهش کمک میکنه تا از گناه و اضطراب رهایی پیدا کنه. سونیا درست مثل آنا با درکی از وفاداری و امید باعث میشه که داستایوفسکی به انسانیت و رستگاری نزدیک بشه. به قول رابرت لوئیس جکسون، محقق آثار داستایوفسکی، سونیا نماد زنیه که قادر انسان رو به سوی حقیقت و ایمان راهنمون کنه. اما عشق و آرامش آنا در برادران کارامازوف، اثری که داستایوفسکی سالها بعد نوشت، به وضوح بیشتر دیده میشه. در این رمان شخصیت آلیوشا تجسم ایمان و نوع-دوستیه. جوونی که با وجود دنیایی پیچیده و پر از تردید اطرافش به خوبی و محبت پایبنده. به نظر میرسه که آلیوشا بازتابی از آرامش و معنایی باشه که داستایوفسکی از زندگی با آنا به دست آورد. آلیوشا در برادران کارامازوف نمایانگر همون نوریه که داستایوفسکی در دل تاریک ترین دوران زندگیش با کمک آنا کشف کرد. آنا فقط یک همسر نبود، بلکه همدم و مدیری بود که از بدیهی‌ها و مشکلات زندگی محافظتش میکرد و در عین حال همراهش بود تا به نوشتن ادامه بده. آنا توی خاطراتش نوشت که برای فئودور نوشتن تنها راه زنده موندن بود و همون عشق و حمایت بی‌قید و شرط آنا به داستایوفسکی اجازه داد که روحش رو از زخم‌های گذشته التیام بده و نگاهی تازه به دنیا پیدا کنه. داستایوفسکی بعدها از آنا به عنوان نجات دهنده‌ای در لحظه تاریکی یاد کرد. این رابطه برای او فقط عشق نبود، بازگشت به نوعی ثبات و امنیت بود که هرگز پیشتر نداشته بود. داستایوفسکی در دوره‌ای از زندگیش به کاوشی عمیق‌تر از همیشه دست زد. سفری به قلب باورها و تردیدها، جایی که سعی می‌کرد معنا و هدف زندگی، گناه، رستگاری و عدالت الهی رو بفهمه. این سوالات فلسفی و دینی داستایوفسکی رو به خلق اثری رسوند که بعدها الهام بخش فیلسوفان و روانکاوان بزرگی مثل نیچه و فروید شد. اثر ماندگار برادران کارامازوف روایتی از این کشمکش های عمیق و پر از تناقض که خواننده رو با بزرگترین پرسش های زندگی روبرو میکنه. داستایوفسکی توی برادران کارامازوف شخصیت های متفاوتی رو خلق کرد که هر کدوم نمایانگر یک جنبه از روان و باورهای انسان بودند. در این رمان 3 برادر اصلی به نامهای ایوان، دیمیتری و آلیوشا هر کدوم به نوعی نماد یکی از جنبه های ذهن انسان هستند. ایوان روشنفکری عمیق و متفکری شکاکه که در وجود خدا و عدالت الهی تردید داره. او نماینده همون تضادهای عمیقیه که داستایوفسکی بین باور و تردید، بین حقیقت و بی‌عدالتی احساس می‌کرد. ایوان در برادران کارامازوف به یک پرسش اساسی دست میزنه. اگر خدا هست، چرا این همه رنج و بی‌عدالتی در دنیا وجود داره؟ چرا انسان‌ها باید در دنیایی پر از درد و مرگ زندگی کنند؟ این پرسش‌ها طنین عمیقی دارند که بعدها در آثار نیچه و زیگموند فروید هم شنیده میشن. نیچه به شدت از داستایوفسکی متأثر بود. او در کتاب فراسوی نیک و بد از داستایوفسکی به عنوان روانشناسی بی همتا یاد میکنه و معتقده که داستایوفسکی همون تناقضات اخلاقی و ایمان رو به تصویر کشید که خودش بهشون فکر میکرد. نیچه از شخصیت ایوان و تردیدهاش الهام گرفت و به
نقد ریشه‌ای نهادهای اخلاقی و باورهای دینی پرداخت، جوری که اندیشه‌های فلسفی خودش درباره مرگ خدا تا حدی بازتابی از تردیدهای ایوان در برادران کارامازوفه. در مقابل ایوان برادر کوچکتر آلیوشا قرار داره. آلیوشا نماد نوعی ایمان بی‌قید و شرطه، کسی که به رغم همه تاریکی‌ها و تناقض‌ها به خدا و عشق به انسان‌ها باور داره. آلیوشا به نوعی نمایانگر همون امید و ایمانیه که داستایوفسکی در دل تمامی تردیدهاش پیدا کرد. شاید عجیب به نظر بیاد، اما فروید هم توی تحلیل‌های روانکاوانه خودش به داستایوفسکی و به ویژه شخصیت‌های دوگانه برادران کارامازوف توجه کرده. این تأثیر داستایوفسکی بر فروید به ویژه توی نظرات فروید درباره عقده اودیپ و کشمکش‌های درونی انسان نمود پیدا کرد. فروید به این نکته اشاره میکنه که در آثار داستایوفسکی به ویژه در رمان برادران کارامازوف این عقده به شکلی نمادین و قوی نمود پیدا کرده. در این رمان شخصیت ایوان کارامازوف پدرش فئودور کارامازوف رو به عنوان نمادی از فساد و ظلم میبینه و اگرچه او خودش مستقیم پدرش رو نمیکشه ولی در مرگ پدر نقش داره. این کشمکش‌های درونی میان فرزندان و پدر به نوعی بازتاب همون درگیری‌های درونی عقده اودیپه. این کشمکش‌ها فقط به برادران کارامازوف محدود نمیشن. توی جنایت و مکافات هم داستایوفسکی با همون پرسش‌ها دست و پنجه نرم میکنه. شخصیت راسکولینوف که به قتل و جنایت دست زده درگیر تناقضات عمیق درباره گناه و رستگاریه. داستایوفسکی با این شخصیت به پرسش‌های اساسی درباره اخلاق و گناه میپردازه و به ما نشون میده که انسان حتی وقتی به شدیدترین اعمال دست میزنه همچنان نیاز به بخشش و نوعی نجات درونی داره. تأثیر داستایوفسکی فراتر از نیچه و فروید هم رفته. فیلسوفان اگزیستانسیالیست مثل ژان پل سارتر و ابزوردیست‌ها مثل آلبر کامو هم از داستایوفسکی به عنوان کسی که ناتوانی انسان در درک معنای جهان رو به تصویر کشیده یاد میکنن. کامو در کتاب افسانه سیزیف به داستایوفسکی اشاره میکنه و میگه که شخصیت‌های داستایوفسکی مثل سیزیف در تلاش برای یافتن معنا هستن، حتی اگه این معنا به سختی به دست بیاد. او معتقده که داستایوفسکی تونسته ناتوانی انسان در مواجهه با پوچی رو به شکلی عمیق به تصویر بکشه. اگر میخواهید با زندگی و آثار آلبر کامو آشنا بشید، ما برنامه‌ای مفصل در مورد آلبر کامو ساختیم. میتونید در پلیلیست زندگی نامه‌های 7 پرده به این برنامه مراجعه کنید. در این پلیلیست ما هر ماه به زندگی و آثار یکی از نویسندگان بزرگ تاریخ میپردازیم. حالا به داستان برگردیم. این کشمکش‌ها برای داستایوفسکی هم بخشی از زندگی شخصیش بود و هم جوهره آثارش. او همواره در جستجوی معنایی بود که به انسانیتش عمق و ارزش بده، اما این معنا همیشه در میانه تضادها و تردیدهای عمیق میدرخشید. توی برادران کارامازوف و جنایت و مکافات این کشمکش به اوج میرسه و تبدیل به اصلی ترین مضمون آثارش میشه. داستایوفسکی از ما میپرسه که آیا میتونیم با وجود همه بی‌عدالتی‌ها و رنج‌های دنیا همچنان به خدا و زندگی باور داشته باشیم؟ و شاید پاسخی که او توی این آثار به ما میده این باشه که حتی در دل تاریکی جایی برای امید و ایمان باقی میمونه، هرچند شکننده و ناپایدار. 28 ژانویه 1881 داستایوفسکی در سن 59 سالگی و در بستر بیماری درگذشت. خونریزی ریوی در نهایت او را از پا درآورد و با خودش مردی رو برد که سالها درگیر سوالات بی‌پاسخ درباره ایمان، گناه و رستگاری بود. شاید پایان زندگیش مثل پایان رمان‌هاش پر از تردید و اندوه بود، اما باز هم چیزی از جنس ایمان و امید درونش بود. او در روزهای آخر از همسرش خواست که تمثیل پسر گم شده از کتاب مقدس رو براش بخونن. داستانی از گمراهی و بازگشت که در طول عمرش بارها به اون اشاره کرده بود.
اما آیا این خواسته نشونه ای از ایمان نهایی داستایوفسکی بود؟ آیا داستایوفسکی که در برادران کارامازوف به وجود خدا تردید کرده بود، در نهایت به یقین و ایمان دست یافت؟ بعد از مرگش شهر سن پترزبورگ شاهد یکی از باشکوه‌ترین تشییع جنازه‌های تاریخ خود شد. بیش از 30,000 نفر از مردم، نویسندگان، روشنفکران و حتی کشاورزان و کارگران عادی همه برای بدرقه او به خیابون‌ها آمدند. این استقبال باور نکردنی نه تنها به خاطر داستانهاش، بلکه به خاطر نزدیکی و ارتباط عمیق فئودور داستایوفسکی با رنج و سختی مردم بود. داستایوفسکی برخلاف بسیاری از نویسندگان هم عصرش نه تنها از طبقات بالا، بلکه از زندگی مردم عادی، از زندگی کسانی که بین شک و ایمان، بین گناه و رستگاری زندگی می‌کردند می‌نوشت. و شاید به همین خاطر بود که مردم در لحظه وداع احساس می‌کردند که یکی از خودشون رو از دست دادن. اما در مورد ایمان داستایوفسکی همچنان ابهام و پیچیدگی زیادی وجود داره. اگرچه در سالهای پایانی از خودش اشاراتی به بازگشت به ایمان به جا گذاشت، اما نامه‌های آخر عمرش نشون میده که این بازگشت شاید بیشتر از سر نیاز به آرامش بوده تا یک یقین مطلق. داستایوفسکی هرگز ادعا نکرد که به ایمان مطلق دست یافته یا اینکه تردیدهایش را به کلی کنار گذاشته. او در یکی از نامه‌هایش نوشته بود: همیشه به دنبال خدا بودم، اما خدا هیچ وقت یک پاسخ روشن برایم نبود. شاید ایمان من بیش از آن که حقیقت باشد، راهی برای کنار آمدن با این زندگی پر از رنج و تاریکی بوده است. این گفته نشان دهنده واقعیتی است که داستایوفسکی همیشه در آثار و زندگی شخصیش درگیر اون بود. ایمان برای او نه یک قطعیت، بلکه پاسخی برای تحمل رنجها و جستجوی معنایی در جهان بی‌رحم و پر از تناقض بود. شخصیت‌هایی مثل ایوان کارامازوف که در مورد وجود خدا تردید داشتند، بازتابی از همین کشمکش‌های درونی داستایوفسکی بودند. او تا آخر عمر به این سوالات فکر می‌کرد و شاید هیچ وقت به قطعیتی نرسید. شاید حقیقت این باشه که داستایوفسکی در لحظات پایانی به نوعی ایمان رسید، اما این ایمان شکلی از تسلیم و آرامش در برابر ناتوانی انسان در درک مطلق بود، نه اعتقادی قطعی. این نوع ایمان بیشتر یک پناهگاه موقت بود، جایی برای در آغوش گرفتن تناقض‌ها، نه راهی برای فرار از آنها. داستایوفسکی در نهایت با همین تضادها از دنیا رفت و یادگاری از خودش به جا گذاشت که همچنان به ما یادآوری میکنه انسان در دل تردید، در مرز ایمان و شک، همواره در جستجوی معنا و حقیقت است، حتی اگر هیچ وقت به جواب نرسد.